مذاکرات ایران و آمریکا به کجا رسیده و چه هدفی؟ معذرت میخوام، مذاکرات غیر مستقیم ایران و آمریکا به کجا رسیده و چه اهدافی رو دنبال میکنه؟ نتیجه این مذاکرات هر چه باشد چه تأثیری بر اپوزیسیون و روند جنبش اعتراضی در ایران دارد؟ شادی امین هستم. در ولتاژ این هفته به این سوالات پاسخ میدم. مذاکرات هفته گذشته ایران و آمریکا، مذاکرات غیر مستقیم ایران و آمریکا که در دور اول در مسقط پایتخت کشور پادشاهی عمان صورت گرفت و این بار در روم و در سفارت همون کشور. هر دو بار تأکید شد که دو هیئت جدا نشستن و وزیر امور خارجه عمان این وسط نقش یک پیک رو بازی میکنه و از این دو طرف حرف میبره و میاره. امروز شبکه خبر جمهوری اسلامی دائم گزارش میکرد و تحلیل پخش میکرد که چرا این مذاکرات همونقدر که به نفع جمهوری اسلامی است به نفع آمریکا نیز هست. جمهوری اسلامی عراقچی وزیر امور خارجه ایران پس از پایان این دور از مذاکرات امروز اعلام کرد که مذاکرات وارد دور دیگری که به شکل کارشناسی متخصصان بنشینند و بررسی بکنند امکان عملی شدن توافق‌ها رو و بعداً در هفته آینده ادامه پیدا خواهد کرد رو مطرح کرد. وزیر خارجه عمان هم بیانیه‌ای صادر کرد و عنوان کرد که مذاکرات خوب پیش میره و حول دو محور، شکستن تحریم ها و توقف غنیسازی اورانیوم به قصد غیر صلح‌آمیز، در واقع تایید بر حفظ انرژی هسته‌ای جمهوری اسلامی و تمام فعالیتاش در این رابطه به قول و تضمین اینکه به عنوان یک روند صلح‌آمیز باشه. این توافق دو جانبه به واقع آن چیزی نبوده که پس از به ویژه در 4-5 سال گذشته و اعتراضات وسیعی که در ایران در اعتراض به شرایط معیشتی مردم، در اعتراض به نبود آزادی‌های سیاسی، در اعتراض به تبعیض و نقض گسترده حقوق زنان و جنایاتی که در این سال‌ها صورت گرفته، این امید رو ایجاد کرده بود که جامعه جهانی همصدا و همبسته با مردم ایران علیه جمهوری اسلامی موضع میگیره. هواداران رضا پهلوی از روز اول حتی کمیته‌ای برای تبلیغ انتخاباتی ترامپ زدن و از یک دولت چپ حرف زدن و گفتن بایدن، دموکرات ها و اوباما اومدن و در هیچ دوره‌ای پشت مردم ایران رو نگرفتن و این ترامپ هست که میتونه ما رو نجات بده. من نسیم بهروز هستم و مایلم امروز خبر آغاز به کار کمپین ایرانیان برای ترامپ را با شما در میان بگذارم. هدف ما در این کمپین تشویق و سازماندهی جمعیت ایرانی آمریکایی در پشتیبانی از پرزیدنت ترامپ در انتخابات ریاست جمهوری آمریکا در ماه نوامبر است. ما معتقدیم که نتیجه این انتخابات در سرنوشت هم‌میهنانمان در ایران تأثیری مستقیم و تعیین کننده دارد. در چند سال گذشته رهبری ضعیف دولت بایدن هریس و سیاست‌های شکست خورده آن در قبال جمهوری اسلامی هم به زیان مردم ایران بوده و هم کل منطقه را در وضعیتی خطرناک و بحرانی قرار داده. البته حق داشتند. راست جهانی متحد اصلی اونهاست. برای همین هم با نتانیاهو عهد می‌بندند که این دو کشور دوستی هزاران ساله دارند و خلاصه ما و شما اصلا منطقه رو نجات میدیم و به صلح مطلوب میرسونیم. قول و قرارهایی که قرار بود اینها در زمان نیاز روی سیاست بسیار حاد و دشمنی اسرائیل با ایران حساب بکنن و اسرائیل قرار بود اگر قرار باشه در ایران اتفاقی بیفته آلترناتیوی داشته باشه. یادتون میاد 10 روز پیش در واشنگتن تظاهراتی برگزار کردن در 13 آپریل جلوی کاخ سفید. No deal with the mullah!
امید ایران کیه؟ امید ایران کیه؟ ایران بدون پهلوی، ایران بدون پهلوی، ایران بدون پهلوی، رضا پهلوی، این از شعار ملی. و اومدن به ترامپ گفتن به جای مذاکره با جمهوری اسلامی، با نماینده مردم ایران یعنی شاهزاده رضا پهلوی بنشینید و او را وارد روند رسمی مذاکرات کنید. و تازه نگفتن فقط نماینده مردم ایرانه، گفتن نماینده 8 میلیون ایرانی خارج از کشور. پرزیدنت ترامپ گرامی، این بیانیه را ما از طرف 2 میلیون ایرانی در آمریکا و 8 میلیون ایرانی در سراسر جهان و 85 میلیون ملت ایران که نزدیک به نیم قرن است به گروگان گرفته شدند به توسط جمهوری اسلامی برای شما ارائه می‌کنیم و می‌خوانیم. منم حساب کردین توشون؟ اگه اینجوریه علل حساب منو حذف کنین، اما 7 میلیون و 999 هزار و 999 ایرانی خارج از کشور رو شما نمایندگی کنین، منو ازش بذارین. در تمامی این سالها ملت ایران در چندین خیزش انقلابگونه برای به دست آوردن آزادی به پا خواستند و در این مسیر فقط و فقط تنها به یک شخص، آن هم شاهزاده رضا پهلوی، اعتماد و تکیه کردند و فقط نام او و خاندان ایرانساز پهلوی را فریاد زدند. علل حساب این سخنران محکوم به 2 مورد، 2 فقره جرم جنایی در آمریکاست: خشونت بر علیه همسر سابقش و عدم رعایت اخلاق حرفه‌ای در محل کار. اینا مدعی بودن که مردم ایران دارن رضا پهلوی رو فریاد میزنن و اوست که باید طرف مذاکره قرار بگیره و روی او باید سرمایه گذاری بشه. در واقع همونطور که جمهوری اسلامی نیازمند هست که پس از ایزوله شدن در سطح جهانی، بعد از اینکه شورای حقوق بشر سازمان ملل تمدید میکنه مجدداً مأموریت کمیته حقیقت‌یاب رو و همینطور مأموریت گزارشگر ویژه حقوق بشر در ایران رو، در این دوره لازم بود که اقدامی بکنه تا از این حد منزوی شدن در سطح جامعه، در سطح افکار عمومی و در سطح سیاستمداران در جهان که هزینه بر بود نزدیکی به جمهوری اسلامی، از این وضعیت خلاص بشه. واقعیت اینه که مذاکرات غیر مستقیم ایران و آمریکا که البته خامنه ای گفته بود نه شرافتمندانه است، نه هوشمندانه و نه اخلاقی، اما در یک چرخش قهرمانانه و نرمش قهرمانانه شد به خواست مقام معظم رهبری این مذاکرات پیش میره. در واقع ما میبینیم که جمهوری اسلامی با شروع این مذاکرات برنده سیاسی این وضعیت در سطح جهان هست. در سطح جهان تأکید میکنم به لحاظ بین المللی، اما برد داخلی اونها فقط برای خودشون و مصرف داخلیشون هست. وضعیت مردم نه با این مذاکرات عوض خواهد شد و نه نارضایتیشون از سرکوب و عدم وجود آزادی‌های سیاسی پایان خواهد یافت. اگر تحریم ها برداشته شود، تحریم های آمریکا و شورای امنیت، مردم انتظاراتشون تازه میره بالا. تازه میگن این پولایی که میگفتین نمیاد، این داروهایی که میگفتین نمیاد، این اقلامی که میگفتین گرونه چون ما تحریمیم، میگفتین نفت نمیتونیم بفروشیم برای همین تحریمیم، همه اون نفت رو دور زدید و فروختید و خوردید، حالا بیارید به ما آمار بدید، به ما گزارش بدید لغو تحریم ها چه وضعیتی ایجاد کرده. این اون آینده است که اتفاقا جمهوری اسلامی ازش میترسه و اون آینده است که ما میبایست روش حساب بکنیم، یعنی معادله‌ای به نام جمهوری اسلامی در مقابل مردم.
معادله‌ای به نام مردم در تقابل حاد با جمهوری اسلامی. آیا این کار ما رو سخت‌تر میکنه در عرصه جهانی؟ بی برو برگرد. اما تنها جریان هوادار رضا پهلوی نبود که در این مذاکرات اعلام موضع کرد. نامه نوشتن، خواهش کردند و دائم گفتند دوست شما و متحد شما ماییم. ما منافع شما رو در ایران تأمین میکنیم. سرمایه‌دارای دوزاری رو آوردن توی سخنرانی و به عنوان متحدین مردم ایران خواستن غالب کنن. انگار که مردم میلیاردر ندیده بودند. دارن روشون حکومت میکنن سال هاست. همه جورش هم دیدن. تظاهرات باشکوهی که علیرغم ادعاشون مبنی بر این که نمایندگی مردم ایران و 8 میلیون ایرانی خارج از کشور رو میکنن، حتی نتونستن درصد کوچکی از ایرانیان مقیم واشنگتن رو بسیج بکنن. متاسفانه یک خیانتی به ما شد از طرف ایرانیان همون منطقه واشنگتن دی سی، مریلند و ویرجینیا که این افراد بیش از 300,000 نفر هستند، ولی شاید حتی 2% از تظاهر کننده های روز یک شنبه هم تشکیل نمیدادن. ولی خود اون منطقه که خیلی راحت میتونستن 10%شون بیان، یعنی 1/10شون یه شنبه بعد از ظهر باشن بیان برای 2-3 ساعت، نیومدن. حالا بعضیا میگن چون اکثرا اونجا چپی هستن، یا بعضیا میگن نه اکثرا اونجا مجاهدن، یا به هر حال هرچی هستن باعث شرمساری و ننگ هستن. این پیغام من به تمام ایرانیان منطقه واشنگتن دی سی، ایرلند و ویرجینیا که نیومدن. یعنی اگه آقای رضا پهلوی کاندید میشد تو واشنگتن بشه نماینده ایرانیا در یک نهادی، باخته بود. کاندیداهای بهتری حتما در اون شهر بیشتر رأی می آوردن. این وضعیت ماست. اما یه بخش دیگه‌ای که عمدتاً افراد فعال در تشکل‌های گوناگون، تشکل‌های اتنیکی، تشکل‌های حقوق بشری، تشکل‌های زنان و بسیاری تشکل‌های شهری و فعالین گوناگون در سراسر جهان اطلاعیه‌ای رو امضا کردن و اعلام موضع کردن در رابطه با این مذاکرات. اونها اومدن مطرح کردن که وضعیت ایران بسیار به لحاظ سیاسی وخیم است. مردم خونشون به جوش اومده، خسته‌اند از این وضعیت. موضوع زندانیان سیاسی، شکنجه، تجاوز در زندانها، قتل، اعدام، فشار بر گروه‌های سیاسی گوناگون، همه اینها تحت عنوان نقض حقوق بشر در ایران به عنوان موضوع اصلی در هر مذاکره‌ای باید روی میز گذاشته بشه. خب اینا در واقع انتظار داشتن که هر دو طرف مذاکره بپذیرن که موضوع حقوق بشر روی میز گذاشته بشه. یعنی دولت ترامپ که در کشور خودش داره تمام دستاوردهای حقوق بشری رو یکی یکی پس میگیره و کاملا سلب مسئولیت کرده از نقش آمریکا و سیاست‌های جهانیش در تمام وضعیتی که در خاورمیانه به ویژه وجود داره، از ترامپ انتظار داشته باشیم که نمایندش آقای استیو ویتکوف بیاد و بگه طرفین مذاکره ایرانی، ما یه موضوع دیگه هم داریم، موضوع نقض حقوق بشر. اگه زندانیان سیاسی آزاد نکنین، اگه پایان ندین به شکنجه و کشتار، اگه قطع نکنین اعدام زندانیان سیاسی رو، ما دیگه با تو مذاکره نمی‌کنیم. به همین سادگی. نگاهی که فکر میکنه هر دولتی در حال حاضر در سطح جهان میتونه به عنوان متحد مردم ایران بدون اینکه منافعی داشته باشه، عملکرد داشته باشه، نگاه غیر واقعی و غیر واقع بینانه است. توهم به این که نیروهای خارجی، دولت‌های خارجی که میدونیم منافعشون با حضور جمهوری اسلامی است که تأمین میشه، میدونن که اگه در ایران اتفاقی بیفته در وهله اول منافع اونها در خطر خواهد افتاد. با علم به این موضوع قطعاً یاری دهنده یک تحول جدی و عمیق به معنای شکستن ساختارهای بوروکراتیک نظامی موجود در ایران نخواهند بود. به همین دلیل من فکر میکنم در این مذاکرات که به نظر میاد میتواند حتی به توافق برسد،
چرا که وزیر خارجه اسرائیل هم امروز یهو زبونش چرخید. این بیبی ها یادتونه تیتر میزدین حمله قطعی است، حمله نقطه‌ای خواهد بود یا خالخالی، اول بیتو میزنه یا اول مراکز هسته‌ای رو میزنه، موشک‌ها رو اول میخوره یا میره تانک‌ها رو میخوره. واقعا فکر میکردین اسرائیل وارد چنین جنگی به نفع مردم ایران اگر منافع خودش نباشه میشه؟ چرا باید جبهه دیگه ای باز بکنه وقتی داره اونجا با قدرت کشورگشایی میکنه و نسل کشی میکنه؟ اتفاقا به بهانه جمهوری اسلامی است که میتونه همه این کارا رو بکنه و حمایت یک کشورهای دیگر رو هم جلب بکنه. پس حفظ جمهوری اسلامی علل حساب برای کشورهایی که منافع اقتصادیشون در اونجا داره تأمین میشه قطعاً اولویت داره. به همین دلیل فکر میکنم که اگر حواسمون به این باشه که مردم ایران توانایی هاشون، مطالبات و آرزوهاشون، سازماندهی خودشون و قدرتشون در مقابله با دولت که هیچ دولتی نتونسته در مقابل مقاومت مردمش دراز مدت پایدار بمونه، این اون چیزی است که سرنوشت آینده ایران رو، سرنوشت آینده مردم و انقلاب آتی رو تعیین میکنه. هر گونه امید بستن نتیجهش اینه. نه نامه های رضا پهلوی و غیره که آقای ترامپ این چپیات، این بایدن و اوباما اون کارهایی که باید رو میکردن نکردن. شما بودی اومدی قاسم سلیمانی رو زدی، بقیهش هم برو. اون هم در خدمت منافع خودشون اگر نبود نمیزدن. قاسم سلیمانی رو نه به عنوان یک جنایتکار جنگی، به عنوان تهدیدی برای خودشون از میان بردند. اگر متوجه نشیم که در سیاست منافع طبقات گوناگون، منافع دولت‌های گوناگون دائم داره مسیر سیاست رو تعیین میکنه و ما از منافع خودمون حرفای مستقل خودمون رو نزنیم و دائم سعی کنیم در این بازی به یک طرف آویزون بشیم، همه اتفاقاتی که در این 46 سال گذشته افتاده باز تکرار خواهد شد. ما که میدونیم این مذاکرات مردم رو نمیتونه ناامید بکنه، اون مردم معترض، اون دادخواهان، اون کسانی که آسیب دیدن، اون کسانی که نون شب ندارن، آن کسانی که از عدم وجود آزادی‌های سیاسی رنج میبرند، آن کسانی که حق تشکل ندارند و صداشون خفه شده، اون کسانی که سال‌هاست زندانن، اون کسانی که هنوز به دنبال اجساد عزیزانشون هستند، اون کسانی که بچه‌هاشون تو آشغالا دنبال غذا میگردن، اون کسانی که بچه‌هاشون و اعضای بدنشون رو همه رو میفروشن تا خرج بقیه خانواده بکنن، اون کسانی که بدن خودشون رو میفروشن تا بتونن سقفی بالای سرشون داشته باشن، اون کسان احتمالاً حتی فرصت نمیکنن این مذاکرات رو دنبال کنن. جمهوری اسلامی در تمام این سالها با دولت‌های اروپایی و حتی با آمریکا غیر مستقیم و پشت پرده رابطه حسنه‌ای داشته. دقیقاً درد اینجاست که ما باید یاد بگیریم که راست جهانی متحدینش در دو سوی جبهه ظاهراً اپوزیسیون و جبهه دولت حاکم در ایران هدفهای مشترکی دارن. رضا پهلوی و طرفدارانش تمام این مدت تبلیغ میکردن، البته از اون عقده چپشون که هی میگفتن دولت بایدن یک دولت چپه. دولت بایدن چپ بود واقعا؟ اگه نسبت به ترامپ بسنجیم ولی واقعا چپ بود و اومدن تبلیغ کردن که این دولت‌های چپ بودن، من جمله دولت اوباما که به جمهوری اسلامی میدان دادند. حالا جناح راست دولت آمریکا با جمهوری اسلامی سر میز مذاکره در دو اتاق می نشیند. منافعشون در منطقه ایجاب میکنه.
و بسیار براشون مهمه. هیچگاه دلشون برای مردم ایران و حقوق بشر در ایران نسوخته. اگر اینجا و اونجا هم بیانیه‌ای دادند و محکوم کردند تحت فشار افکار عمومی خودشون و فشار نیروهای حقوق بشری و فعالین سیاسی ایرانی در خارج از کشور بوده، نه با نامه‌نگاری های کسانی که تقاضای کمک برای نشستن بر هرم قدرت دارن. مطمئناً جنبه های دیگری هم داره این بحث که باید در فرصت های دیگه بهش پرداخته بشه. مرسی از شما که منو همراهی کردین تا اینجا و امیدوارم اگر برنامه مورد نظرتون بود برای دوستانتون بفرستین. کانال یوتیوب رو سابسکرایب کنین. مهمتر از همه ولتاژ رو دوست داشته باشید.